نماینده دولت تاجیکستان در نشست حقوق بشر سازمان امنیت و همکاری اروپا در ورشو به مخالفان این دولت پیشنهاد مذاکره کرده. سیف الله سفروف در نشستی با حضور محی الدین کبیری رهبر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در پایتخت لهستان گفته این مذاکرات میتواند در شهر دوشنبه برگزار شود. دولت تاجیکستان 3 سال پیش دقیقاً در همین ماه شهریور حزب نهضت اسلامی را تروریستی خواند و تعطیل کرد و بسیاری از اعضای ریاست آن را روانه زندان کرد. داریوش رجبیان همکارم از محی الدین کبیری رهبر نهضت اسلامی تاجیکستان در ورشوی لهستان پرسید که واکنش او به پیشنهاد مذاکره از سوی دولت چه بوده؟ اصولا ما مخالفین نیستیم ولی شرط و شرایط داره. دیروز هم این پیشنهاد از طرف سیف الله سفروف صدا داد. حالا این سوال است که تا چه حد ایشان صلاحیت دارد برای چون پیشنهاد، ولی ظاهرا در اونجا باز خودش تاکید کرد که حکومت جمهوری تاجیکستان این اراده را دارد، خواهش را دارد و ما این را قبل از آن که بیاییم به اینجا با ما یعنی با اون تیم حکومت دستور داده شده است که این مسئله را بررسی بگذار خود اونها به این سوالها جواب بگن که آیا واقعا چون یک صلاحیتی داشتن درباره پیشنهاد گفت و شنید یا نه، ولی حداقل در جلسه رسمی این صدا داد و تعجب آورش هم این است که و پاسخ شما چی بود به این پیشنهاد آقای سفروف؟ گفتم که اصولا ما با همه گونه گفت و شنید راضی هستیم، اما برای آنکه گفت و شنید آغاز شود باید که حکومت زندانیای سیاسی را رها کند و اون قرارهای ظالمانه که نسبت حزب ما و دیگر سازمان‌ها و گروه‌ها گرفته شد اونها بیکار شوند و مالکیت حزبی و افرادی را که از سال 2013 به بعد مصادره کردند با هر گونه بهانه اونها برگردانده شود، دیگر تقریبا راه برای گفت و شنید هموار می شود و اونا گفتند که ما این را حتما خواهیم رسوند و بعداً جوابش را خواهیم. دولت تاجیکستان حزب نهضت اسلامی رو یک سازمان یا تشکل تروریستی عنوان میکنه، ولی اینکه دولت تاجیکستان این بار به نشست سازمان امنیت و همکاری اروپا در ورشو هیئت فرستاده، آیا به معنای نرمش دولت در قبال مخالفاش هست یا نه؟ ببینید در رفتارها در گفتارهای حکومت تاجیکستان نه تنها در هیئت تاجیکستان که در ورشو حضور دارند بلکه در کل حکومت تاجیکستان تضادهای زیادی را شما مشاهده می‌کنید و حتی در خود همین کنفرانس ورشو نماینده رسمی هیئت تاجیکستان در سخنرانی در جلسه رسمی سازمان امنیت و همکاری اروپا که هیئت‌های همه کشورها نشسته بودند رسما اعلام کرد که اسم حتی گرفت اسم بنده و چند از اشتراکچیان کنفرانس از طرف اپوزیسیون را که اینها میتونن امروز برگردند به تاجیکستان و هیچ مشکلی نخواهند داشت و تمام کفالت برای اینها داده می شود. اما دقیقاً نیم ساعت بعد نماینده دیگری همین هیئت باز در سخنرانیش نهضت اسلامی تاجیکستان گروه 24 و دیگر سازمان‌ها را همچون اکستریمیستی و تروریستی معرفی کرد. اینجا سوال با وجود میاد که بالاخره حکومت تاجیکستان اگر سازمان‌های ما را تروریستی و اکستریمیستی می‌داند آیا این هم جزء شرایط شما هست که دولت تاجیکستان حزب نهضت اسلامی رو از فهرست تشکل‌های تروریستی و افراطی‌گرا بیرون بکنه، خارج بکنه پیش از اینکه مذاکره شروع بشه؟ دقیقاً چگونه اونا میتونن با ما وارد گفتگو بشن وقتی که از لحاظ زمینه حقوقی هم وجود ندارد. مسئله آزاد شدن زندانی‌ها مربوط و محدود به حزب نهضت اسلامی تاجیکستان نیست. ما درخواست آزادی تمام زندانی‌های سیاسی را چه از حزب نهضت چه از احزاب دیگر و حتی از فعالان اجتماعی و سیاسی که به هیچ حزب ربط ندارند مثل وکیلان دفاع، روزنامه‌نگاران اینها را تقاضا می‌کنیم. بالاخره ولی مشکل شاید سر مفهوم زندانی سیاسی باشه که می‌دونیم که دولت تاجیکستان این مفهوم رو قبول نداره، میگن این زندانی‌ها سیاسی نیستن بلکه تروریستن. حالا ببینید حداقل برخی از افراد هیئت حکومت در اینجا این را غیر مستقیم اعتراف کرد و حتی دیروز در همون نشستی که ما برگزار کردیم که نماینده‌های حکومت هم نشسته بودند و این پیشنهاد به طور رسمی در اون نشست صدا داد و ما گفتیم که در تاجیکستان زندانیای سیاسی هستند، گروگان‌ها هستند و اینا باید آزاد شوند. هیچ کسی از شرکت کنندگان هیئت حکومت در این نشست این را رد نکردند، فقط گفتند که اینا حتما آزاد میشوند و حکومت هم در فکری آزاد کردن آنها هست. یعنی شاید بله در آینده هم سر این واژه شاید بحثا شود، اما برای ما مهم نیست و الان این اولویت نیست که اونا اول اعتراف کنن که زندانی سیاسی دارن بعد آزاد کنن. مهم که اون نفرها آزاد شوند، آنها رو میتونن به هر راهی که خودشون میخواهد و قانونگذاری اجازه میدهد بگذار آزاد کنن و
برای ما خودی واژه مهم نیست. چون و شما خوشبین هستید که احتمال داره که این زندانی‌ها آزاد بشن و مذاکرات شروع بشه؟ البته اون سر و صداهایی که قبل از ورشو هم در رسانه‌ها بود و صحبت‌هایی که برخی از نمایندگان هیئتی حکومت کرد نشان می‌دهد که این گونه فکر حداقل در دالان‌های حکومت وجود دارد. اما آیا همه زندانی‌های سیاسی آزاد میشن و یا با کدام شرط گروه از اونها مشخص نیست. به هر صورت ما این امید را داریم و اگر واقعا هم حکومت تاجیکستان اراده حل کردن مشکلات با راه گفت و شنود را دارد، فکر میکنم که باید کار از این نقطه شروع کنیم. داریوش رجبیان گفتگو میکرد با محی الدین کبیری، رئیس حزب نهضت اسلامی.